اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من محمد علی ابطحی هستم، روحانی که در وب نوشت ها مطالبی را می نوشتم که علیه اسلام و انقلاب و امت شهید پرور و رئیس جمهور محترم بود. این جانب مدتی معاون و رئیس دفتر رئیس جمهور سابق خاتمی بودم که هنوز معلوم نیست آن سوابق جزء خدمات من محسوب می شود یا جزء خیانت من محسوب می شود. من اعتراف می کنم که در یکی از سفرهایی که به مکه داشتم، یکی از مسئولان CIA به نام حسن آقا که خودش حسن آقا معرفی کرد با من تماس گرفت، به من پیشنهاد انقلاب مخملی رو کرد. در اون موقع من معاون رئیس جمهور بودم. من ازش پرسیدم خب چی به من میرسه؟ گفتش که اگر انقلاب درست انجام بدی تو رو معاون وزیر میکنن. من بهش گفتم من خودم الان معاون رئیس جمهور هستم. ولی وقتی برگشتم ایران اصلا امکانی برای انقلاب مخملی نبود، چون ما خودمون، یعنی من خودم معاون رئیس جمهور بودم، نمیتونستم که علیه خودمون انقلاب مخملی کنم. تا اینکه همین اواخر که قرار شد انتخابات انجام بشه، من با آقای خاتمی گفتم که شما بیا انقلاب مخملیه رو انجام بدیم دیگه، طرحش مونده الان زیر تو میز منم هست. گفت که حالا ما که انتخابات همه به من دقیقاً جمله‌ای که آقای خاتمی گفت و من هیچ وقت نمیبخشمش، روز قیامت ازش میپرسم، به من گفت محمدی ما که انتخابات همینجوری میبریم، برای چی انقلاب مخملی بکنیم؟ بهش گفتم حالا چه اشکالی داره، هم انقلاب مخملی میکنیم هم انتخابات میبریم. ایشون قبول نکرد که نکرد. ما هم گفتیم که اصلا خدافظ سید محمد جان، خدافظ، منم دیگه هیچ وقت نه تکذیبت میکنم نه تایید میکنم. که دیگه ما رفتیم پیش آقای موسوی که ایشون داشت نقاشی که ما رفتیم پیشش که گفتیم که بیا بریم انقلاب مخملی کنیم. گفت که ایشون هم گفت که منم قبول نمیکنم، اصلا دیگه حرفم نزن. تا آخرش تصمیم گرفتیم که خودمون با آقای کروبی انقلاب مخملی با هم بکنیم. نوع مخملی هم که تو بازار گیر می اومد از همین نوع بود، مخمل سبز بود. فقط رفتیم چند تا توپ مخمل سبز خریدیم و یکی دو تا آقا مهدی آقا کروبی گذاشت رو دوششی که من گذاشتم رو دوشم. من وزنم میذاره زیاد نمیتونم زیاد ببرم، البته الان خیلی کم شده دیگه. ظاهرش این بود که من در ستاد آقای کروبی بودم و ما کاری به انقلاب مخملی و جنبش سبز و این چیزا، جنبش اغتشاشگران سبز نداشتیم. کل جریان موج سبز رو من اداره میکردم. معمولا هم یواشه که در پشتی در کوچه میرفتیم ستاد آقای موسوی، بیشتر از طریق اینترنت با نامای مستعاری مثل نازنین، سکینه، صفورا و اینها به تبلیغ اغتشاشگران سبزپوش میپرداختیم. خداوند انشالله ما رو ببخشه. حتی من با آقای کرباسچی گفتم حالا که انقلاب مخملی رو آقای موسوی شروع کرده، بیا ما انقلاب کرباسی را بندازیم که هم از اسم شما استفاده بشه هم ارزونتر هم در میاد. بله، من شرمنده ملت بزرگ ایران هستم. من در سفرهایی که داشتم روابطی داشتم غیر از روابطی نامشروعی که با همسرم خانمم داشتم. در سفر به پاریس با یه خانومی به اسم انجلین جولی که شوهر خیلی درپیتی داشت رابطه برقرار کردم که از این بابت از ایشون و شوهرش و از همه ملت و همسرم عذر میخوام. با یک خانم به اسم مریلین مونرو، با خانم سوفیا لورن ارتباط داشتم. با خانم اسکارلت جوهانسون ارتباط داشتم که البته بعد از طریق او معرفی کرد، یه خانم به اسم کارلا برونی رو به معرفی کرد که من با ایشون یه مدتی ارتباط داشتم که بعد خیلی این کارلا بهم گیر داد که من داری بیا
با هم دیگه باشیم و ازدواج کنیم. اینا گفتم من خانم بچه‌ام و اینا هستن و اینا. روابطی داشتیم. آخرش آقای خاتمی دیگه سارکوزی رو بهش گفت که تو بیا این زنیکه رو بگیر که از دستش از شرش راحت بشیم و اینها. من واقعا شرمنده ملت بزرگوار ایران هستم. من حتی خجالت میشم به این دوربین نگاه کنم. من از آقای موسوی رئیس جمهور من از آقای محمود احمدی نژاد رئیس جمهور محترم کشور و رهبری و شهدا، هم اونایی که زنده هم اونایی که شهید شدن، عذر میخوام که ما انقلاب سبز رو راه انداختیم و خیلی ها رو گمراه کردیم. من برای خودم تقاضای اشد مجازات و برای مجازات دارم. امیدوارم همیشه در هر انتخاباتی آقای احمدی نژاد با 80% آرا، شاید بیشتر تا 150% آرا پیروز بشن و ما من از کلیه بازجویان، قضات، بسیجیانی که ما رو کتک زدن و از معاونین رئیس جمهور که در دستگیر کردن مردم سعی تلاش کردن تشکر میکنم و آرزوی موفقیت برای همه برادران دارم. و یکی از برادران بسیجی تذکر دادن که من در سواحل بیروت با شلوارک در ساحل قدم می زدم که گفتن که این برای حفظ امنیت ملی ایران خوب نبوده. که البته ارز کنم که من شلوارک نمیپوشم، بیشتر شورتای ماماندوز هست، شلوارک نیست. به خاطر پوشیدن شلوارکم توبه میکنم. یه بار کلاه گذاشته بودم سرم در لندن که به خاطر اینکه کلاهم گذاشته بودم سرم، از اونم توبه میکنم. اگر چیز دیگه هم الان هست که توبه کنم ازش، از اونام توبه میکنم و از همه ملت عذر میخوام. امیدوارم ما رو ببخشن. و السلام علی من اتبع الهدی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.